سلام. گرندشتاین امروز به شهر وایمار اومده. شهر ایدئال کلاسیک‌ها مثل گوته و شیلر و البته هیتلر. در قسمت قبلی در مورد هتل الفانت و مجموعه بناهایی به نام گاوفورم‌ها با هم صحبت کردیم. با همدیگه دیدیم که هیتلر با احداث بناهایی مثل گاوفورم‌ها چطور به دنبال تحکیم قدرت و نشون دادن میزان تسلط خودش بر اوضاع در وایمار بود. بناهایی که قرار بود با هیبتی غول‌پیکر، ابعادی بزرگ و بدنه‌ای غیر قابل نفوذ تصویری از تمرکز و قدرت رایش سوم باشند. خب گفتیم که هیتلر یه زمان خیلی زیادی رو در وایمار گذروند و هر بار میومد و از این شهر دیدن میکرد و بناهای خیلی زیادی رو هم در این شهر ساخت. اما برای چی؟ یکی از دلایل خیلی مهمی که باعث شد هیتلر بیاد اینجا این بود که یک نفرت و کینه خیلی زیادی نسبت به جمهوری وایمار داشت. در حقیقت جمهوری وایمار اون بخشی از تاریخ آلمان بود که اومده بود اون تاریخ پر افتخار و دوران قیصرهای آلمان رو از بین برده بود و اومده بود یک آلمان جدیدی رو داشت شکل میداد و هیتلر به شخصه یک کینه خیلی عجیب و عمیقی نسبت به این دوره داشت. جمهوری وایمار بخشی درخشان از تاریخ آلمان محسوب میشه و پرداختن به اون نیازمند فرصت دیگه‌ایه. اما به طور کوتاه باید اشاره کنم که دوره تاریخ آلمان از 1918 تا 1933 به عنوان جمهوری وایمار شناخته میشه که در اون دموکراسی پارلمانی برای اولین بار در آلمان به وجود میاد. این دوره جایگزین سلطنت مشروطه در دوره قیصر میشه و با اعلام جمهوری در 9 نوامبر 1918 رسما آغاز میشه. پس از اون عملاً با تصرف قدرت توسط نازی‌ها و انتصاب آدولف هیتلر به عنوان صدر اعظم در 30 ژانویه 1933 به پایان میرسه. دلیل دیگه‌ای که باعث شد هیتلر وایمار رو به عنوان پایگاه خودش انتخاب کنه این بود که در انتهای دوره جمهوری وایمار به خاطر مشکلات اقتصادی، تورم بالا و بیکاری شرایطی ایجاد شد که حزب ناسیونال سوسیالیست ها تونستن یک پایگاه خیلی محکم توی این شهر به وجود بیارن، در حقیقت توی این ایالت، و تعداد رأی خیلی زیادی رو تونستن از این ایالت جمع کنن. دلیل بعدی که وجود داشت این بود که تاریخی که شهر وایمار داشت که پر بود از اشخاص و هنرمندان خیلی معتبر در تاریخ آلمان باعث میشد که حزب نازی بتونه استفاده کنه، در حقیقت سوء استفاده کنه از این تاریخی که وجود داره و اون رو بیاره در اختیار خودش قرار بده و به عنوان اون آلمان و ژرمنی که ایدئالشه نشون بده و به تمام جهان اون رو نشون بده که ما از این تاریخ و از این پیشینه برخوردار هستیم. پس از به قدرت رسیدن، هیتلر قصد داشت در عرض 15 سال کل کشور رو بازسازی کنه و آلمان ایدئالش رو بسازه. اما هرچه زمان پیش میرفت، تحقق رویاهای هیتلر در زمینه پروژه‌های بلند پروازانه شهرسازیش غیر واقعی تر میشد. ساختمان‌های غول‌پیکر و نقشه‌های گزاف بدون هر هدف عملی مستلزم وجود مقادیر قابل توجهی پول، فولاد سازه‌ای و سنگ‌های طبیعی بود. فولادی که روز به روز برای ساخت تسلیحات پر اهمیت‌تر می‌شد. اما این فقط بخشی از ماجرا بود. نیروی کاری که برای تحقق چنین پروژه‌هایی نیاز بود، مسئله مهمتری محسوب می‌شد. به این ترتیب ایده اقتصاد اجباری و استثمار کشورهای همسایه یا همون کار اجباری مورد اقبال قرار گرفت. این مسئله به تنهایی به یکی از انگیزه‌های هیتلر برای جنگ تهاجمی به کشورهای همسایه تبدیل شد. این مسیر سبزی که شاهدش هستین بلوتشتراسه یا جاده خون نام داره.
مسیری در میان جنگل‌های بلوط و در مجاورت شهر وایمار. همراه هم به اردوگاه کار اجباری بوخنوالد میریم تا این بار بخشی از معماری مورد علاقه هیتلر رو ببینیم. سازه‌های شری که به قیمت خون هزاران نفر بقای حکومت رایش سوم رو تأمین می‌کرد. شاید کمتر کسی فکرشو بکنه که توی دامن این طبیعت زیبا و سرسبز یه چنین جایی وجود داشته باشه. ما الان اینجا توی جلوی سردر ورودی اردوگاه کار اجباری هستیم. این بخش تاریک ترین بخش از تاریخ وایماره. خود من تا لحظه‌ای که برسیم به این قسمت توی مسیری که داشتیم می اومدیم برام خیلی عجیب بود که انگار تا زمانی که برسیم به اینجا همه این چیزهایی که ما همیشه شاید خونده باشیم و دیده باشیم توی فیلم ها و یا توی کتاب ها مثل یک داستان بود. اما هر چقدر که نزدیکتر میشه آدم به این مکان حس غریبتری داره. انگار که واقعی تر میشه و تازه باور میکنی که چیزهایی که همیشه دیدیم واقعی بوده، داستان نبوده. و حالا اینجا ما میریم با همدیگه وارد این اردوگاه کار اجباری میشیم و از نزدیک میبینیم که چه بخشهایی داشته. اگر تا اینجا با ما همراه بودین میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنس چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه. اردوگاه کار اجباری بوخنوالد با نام رسمی کائل بوخنوالد یکی از بزرگترین اردوگاه‌هایی که در خاک آلمان ساخته شده. این اردوگاه در سال 1937 ساختش آغاز شده و تا سال 1945 پس از پایان جنگ از مجموع 255,000 زندانی که در اون وجود داشتن 56,000 نفرشون بر اثر شکنجه کشته شدند. معماری دوره نازی‌ها رو اگه بخوایم بدون در نظر گرفتن چنین فضاهایی بررسی کنیم ممکنه حتی با شکوه هم به نظر برسه. اما اینجاست که ما میتونیم متوجه بشیم که انسان‌ها چه شکنجه و رنجی رو تحمل کردن.
عنوان مثال اینجا یکی از سلول‌های این زندانی‌ها توی این سلول‌ها شکنجه می‌شدن. تا سال 1942 پنجره‌های این سلول‌ها هیچ شیشه‌ای نداشته. برای شکنجه دادن اونها توی فصل سرد و گرم زندانیان رو می‌بستن به حفاظ این پنجره‌ها تا به این وسیله اونها رو شکنجه کنن و اونها همینطوری باقی می‌موندن تا زمان مرگشون. کشتار سیستماتیکی که اینجا جریان داشته طبیعتاً سازوکار خودش رو هم نیاز داشته. برای پنهان کردن دودی که از این کوره بیرون می اومده، این برج ساخته شده شبیه یک نونوایی به نظر می اومده از بیرون. دودی که از اینجا خارج می شده طبیعتاً اینجوری به نظر می اومده که اینجا یه نانواییه و این دود هم حاصل پختن نان هست. علیرغم اینکه خیلی وحشتناکه، اما بذارین کوتاه توضیح بدم. از طریق این روزنه اجساد به درون این فضا انداخته می شدن و از طریق یه دونه بالابر به بالا به سمت کوره هدایت می شدن.
فاصله این دوتا دنیا یک سیم خار داره فقط. از یک طرف این کوره آدمسوزی و از اون طرف این باغ وحشی که برای افسران اس و خانواده هاشون درست شده بوده. یعنی زندگی عادی پشت این حصار در جریان بوده، در حالی که آدم ها اینجا جونشون رو از دست میدادن. هنگامی که ارتش سوم ایالات متحده آمریکا در 11 آوریل 1945 نزدیک اردوگاه بوخنوالد شد، زندانیان کنترل اردوگاه را از اس در حال عقب نشینی به دست گرفته بودند. 125 نفر از نگهبانان را دستگیر کردند و دروازه‌ها را باز کردند و پرچم سفید را برافراشتند. حقیقتا فضای اینجا انقدر که شوکه کننده و سنگینه که بیشتر از این نمیشه ادامه داد. اما نباید فراموش کنیم که هدف اصلی از اینکه اساساً چنین جاهایی همچنان نگه داشته شدن، اگرچه که برای بازدیدشون تبلیغی نمیشه یا برای ورودی اینجا پولی گرفته نمیشه از مردم، اما هدف همینه، برای اینکه فراموش نکنیم که چه روزگاری به مردم اینجا گذشته و چه دنیایی در جریان بوده. اینجا نقطه پایانی روایت ما در مورد معماری شهر در شهر وایمار هست. اما این به اون معنی نیست که ما این پرونده رو در شهرهای دیگه آلمان ادامه نمیدیم. مرسی که با ما همراه بودین و خدا نگهدار.